هر سال پاییز یه جور خاص میاد. یه وقتا 4 نعل میتازه، یال در هوا پریشان. یه وقتا یورتمه با ناز و عشوه میاد، چنان که ناز معشوق دلازار خریدن داشته باشه. یه وقتا وسط قدم زدن تو خیابون میفهمی یهو پاییز شده. یه وقتا جلو آینه تارموی سپید تو دیدی، گفتی نفهمیدیم که سوار بر اسب خزان پیری شدیم. اگه دلت دیدی یهو بی دلیل تنگ شد، نترس، هیچی نیست، پاییز شده. حالم بهتر این روزا. دکتر میگه با سالت آرامش داشته باشی، ولی ما ندیدیم، میگن وارداتیه. دیروز این نظافتچی آواز میخوند، یه حال عجیبی داشت. گفتم از کجا آرامش گیر آوردی؟ چه سرمستانه خندید، سرشو تکون داد. باش دعوا دارم سر اینکه برگری تو حیاطو جمع نکنن. میگن باید حیاط تمیز باشه. ما حرف زدیم، گفتن برگای هر پشتی رو جمع نمی کنیم تا آخر پاییز. تنها ولی حالم خوبه. منتظر چی آخه؟ انتظار دیگه. خوب انتظار واسه کی؟ نمیدونم که، منتظرم. کسی نیست، کسی نمیاد. کجا رو زل زدی؟ باز پاییز شد، دیوونه میوونه شدی. 2 دقیقه آروم میخوام بشنوم، نگو هیچی. صدای اومدنشو؟ نه بابا، صدای رفتنشو. خودت گفتی اون روز باید نقشتو خوب بازی کنی دیگه. گفتی زندگی مثل کارگردانه، یه نقشه‌ای بهت میده گاهی. بعضیا نقش خوب میگیرن، بعضیا نقش بد. گفتی انگار به ما نقش تلخ رسیده. یه چند سال یه نقش یه یاروی داده بهت که به همه میگی درست میشه، میگذره، سخت نگیر. ولی خودت تنهایی گفتی دیگه. گفتی یه نفری که همش تو خودشه و انگار قرار نیست کشتیش به مقصد برسه. گفتی موندی به این امید که یه روز زندگی بگه کات، این پلان خوب نبود. گفتی شاید خیلی وقت کات دادن، تو دیگه تو نقشت فرو رفتی. رفت دیگه، ولش کن. چه راحت بی خیال میشی. من اگه از یکی خوشم بیاد تا اون سر دنیا هم باشه دنبالش میرم. که بهش بگی؟ نه، که اگه خواست بهم بگه باشم. نخواست چی؟ حداقل تلاشمو کردم. مهم اینه که اونم خوشش بیاد. این اینجوریه. قبل از که باش آشنا بشم یکی میگفت مرد یه همچین موجودی میاد تو ذهنم، ولی یه جور حس مخصوص به حیای خاصی داره. درست گفتم؟ من که ندیدمش. کلمه‌شو میگه. چرا میگی؟ خیلی ناز شده بودی، داشتم نگات میکردم. گفت آدما به فراموشی محتاج‌ترن تا به خاطرات مشترک. گفتم من دیگه حتی یادم رفته فراموشی چیه. واسه رودی که مسیرش خشکیه از پیچ و خم مسیر جالب نیست حرف بزنی. سرشو چرخون، ژست عقب جانب. گفت جای انتظار واسه اومدن باید رفتن و بلد شد. وقتی رفتن و بلد بشی دیگه مهم نیست تو چه جغرافیایی باشی، کمتر قلبت سنگینی میکنه. شاید هم حق با اون بود، یه وقتا باید رفت تا اومدنی بیاد. ولی آن که مست آمد و دستی به دل ما زد، تو بگو در این خانه به چه سودا زد و رفت. خواست تنهایی ما رو به رخ بکشه که تنهی بر در این خانه تنها زد و رفت. خدایی یا هی امان از خاطرات. اتفاقی دیدن ها خیلی حسش فرق میکنه. من یه بار اتفاقی دیدمش، 2 سالی بود که ازش خبر نداشتم. داشت تلفنی حرف میزد، چش تو چش شدیم. قلبم 120 پر کرده بود. این روز اولی که عاشقش بودم. مدل موهاشو عوض کرده بود. شاید یارو جدیدیه بهش گفته اینطور دوست داره. اون چند ثانیه دیدن کسی که قبلا باش خاطره داشتی عین یه عمر میگذره. دوست داشتم واسه ما نگاش کنم ساعت ها، بگم دلم برای اون روزایی تنگ شده که فقط همین. بزرگ که میشی حسرتات بیشتر از اشتباهاتت میشه. میفهمی که انگار همون یه بار بوده که عشق رو تجربه کردی. آروم ازش دور شدم. دور مثل رفتن جان از بدن.
نفسی نیست، در من نفسی نیست، نفسی نیست، در خانه کسی نیست. نکن امروز را فردا، بیا با ما که فردایی نمیماند که از تقدیر و فال ما در این دنیا کسی